بیا اگه بچه های آماده هستین رضایت بدین تا شروع کنیم. خودکار دیگه تموم شده بچه ها. خودکار یه چیزی همه تو بیاد. ساکت میشن یعنی یه روز رسوی یک تو کلمه باید توش پیدا کنیم. بچه ها لطفا هر موقع جلسه میاد خودکاری کاغذی یه چمره خودتون بیارین مطالب یادداشت کنیم به نفع خودتونه. تمام این درس‌ها به درتون می‌خوره. داوود اگه آماده هستن شروع کنیم. چش الان 2 دقیقه دیگه شروع می‌کنیم. خدمت شما شکر. دست در نکنید. خدمت شما. بچه‌ها لطفاً تو جلسه سکوت راحت کنید بغل دستیاتون صحبت نکنید تو جلسه تموم شد. هر کس هر سوالی داره مربوط به جلسه الان درسی که الان داده میشه یادداشت کنه. آخر جلسه تک به تک سوال بپرسیم و سوالات جواب میدن. یه سری سوالا شاید به عقل جور در نیاد قانع کننده نباشه ولی جواب کتاب همیه. جواب به غیر از اینه شاید به منطق تو جور در نیاد اون دیگه مشکل منطق خودمونه. پس لطفاً اگر سوالی آخر جلسه بپرسین حتما سکوت هم راحت کنین. لطف کنین حرمت جلسه رو نگه دارید. ممنون. بفرمایید. دست در نکنید. Okay. بله. Yes. Right. Should we start with a prayer? با دعا شروع میکنیم. خواهشاً سکوت لطفاً رو. سکوت کنین. Yep. Yes. Are the people out there who want to get near the door or? اونا اونجا ردیفن. Yes. Okay. Father in heaven, ای پدر ما که در آسمانی we thank you that we can meet together in peace. ما ازت ممنونیم که دوباره اینجا جمع شدیم و در صلح و آرامش همدیگر ملاقات کردیم باز دوباره. Help us to understand the message of your word. به ما کمک کن تا درک کلام تو رو داشته باشیم و بفهمیم چی میگی. And help us to grow closer to you. و به ما کمک کن تا به درگاه تو نزدیکتر بشیم. This prayer we ask in Jesus' name. این دعا رو میکنم در نام عیسی مسیح. Amen. آمین. Right. So this lesson is about forgiveness and the death of Jesus. درسی که امروز داره خواد به شما بده در مورد بخشش است و مرگ عیسی مسیح. So it's a central fact of Christianity is that Jesus died and rose from the dead. میگه مهمترین چیزی که تو مسیحیت هست اینه که عیسی مسیح مرد و دوباره زنده شد. And this study is about why that happened. و درسی که امروز داره بهتون میده به خاطر اینه که شما بفهمونه چرا عیسی مسیح مرد. So let's start off with a basic statement. خواهد شروع کنه با یه خورده براتون توضیح بده قبل از شروع درس. That is, some things are right and some things are wrong. میگه بعضی چیزا درست هستن بعضی چیزا غلط هستن. And some things are really wrong and it's real to say that some things are right. میگه بعضی چیزا واقعا غلط هستن بعضی چیزا هم واقعا درست هستن. So everybody agrees that it is a bad thing to find a stranger on the street and just kill them. میگه یه نفر تو خیابون یه نفر دیگه مثلا بکشه 100% همه میگن این کار اشتباهی است. And everyone thinks that it's a good thing if you find someone who's very ill to look after them. و اگه مثلا یه نفر مریض باشه اگه یه نفری بهش کمک بکنه همه موافق هستن که این کار درستی بوده. There are other things that it's a bit more difficult to decide, but some things are really right, some things are really wrong. یه سخته که ما بعضی موقع سخته ما تصمیم بگیریم چه درسته ولی چه غلطه ولی غلطه درست هم درسته. And that can only come from God. و این به وسیله خدا مشخص میشه که چه چیزی غلطه و چه چیزی درسته. You can't work it out just from logic. ما خودمون نمیتونیم تشخیص بدیم که چه چیزی درسته یا چه چیزی غلطه. And you can't work it out from science. و همینطور نمیتونیم مثلا از طریق علم نمیتونه به ما ثابت کنه یا مثلا به ما بفهمونه که چه چیزی غلطه یا چه چیزی درسته. Science can only talk about things I can do by experiment. I can do a trial, try it out and find out. میگه علم فقط میتونه هم به شما هم آزمایش کردن و این چیزا به شما یاد بده یا چیزای دیگره. نمیتونه به شما توضیح بده که چه چیزی غلطه مثلا آدم کشتن غلطه یا نه. So I could do an experiment. I could give poison to Kurosh.
میگه برای مثال مثلا من میتونم برادر جان به من زهر بده. حالا تصور کنین. yes. And that would tell me what would happen if I give cyanide or something like that to Kurosh. It would tell me what would happen. میگه وقتی شما از نظر علم نگاه کنین، اگه مثلا برادر جان به من زهر بده من بخورم، علم به من میگه که چی مثلا کوروش میمیره، یعنی من میمیرم. But it doesn't matter how many experiments I do, none of them will tell me that it's wrong to give poison to Kurosh. میگه مهم نیست که من این کار چند بار انجام بدم یا به چه دقیقی، علم به من نمیگه که مثلا این کار درست یا نه. علم فقط به من میگه کوروش یعنی وقتی زهر میخوره میمیره، به من نمیگه کار درستی است یا نه. So I can't work out right and wrong just from science. میگه پس ما به وسیله علم نمیتونیم بفهمیم که چه چیزی غلط یا درسته. The only thing that would make there a difference between right and wrong is to have someone who is outside the system, outside the universe. میگه تنها چیزی که مثلا میتونه به ما بفهمونه که چه چیزی درسته و غلط کسیه که خارج از این جهان باشه. Who makes the distinction between right and wrong. کسی که تفاوتی میذاره بین درست و غلط. And who has the power to put that into the creation. So God has to have the power to make people understand the difference. و خدا همینطور اون شخصی که داره میخواد در موردش حرف بزنه خدا، و همینطور خدا میتونه به ما بفهمونه، به مردم بفهمونه که چه چیزی درست است یا غلط. That can only be God. و اون میتونه اون خداست. So tells us something about God as well. What? That means we know something about God. We know that God is interested in the difference between right and wrong. و همینطور میدونیم که خدا به ما میگه که چه چیزی درسته و چه چیزی غلطه. So that's a good start. Now, if we want to look at what God has told us His standard is, that's in the Bible. میگه ما بخوایم بفهمیم که خدا چی گفته در مورد این جریان، باید به انجیل نگاه کنیم. So the Gospel of Matthew, Marta, اگر باب 7. میفهمین دیگه زبونشه. اگه بریم به متی باب 7 آیه 12. متی باب 7 آیه 12. بخونمش؟ بخون. صفحه 1261 باب. بخواهید که به شما داده خواهد شد، بجویید که خواهید یافت، بکوبید که باب 7 آیه 12. 12. پس با مردم همان گونه رفتار کنید که می‌خواهید با شما رفتار کنند. این است خلاصه تورات و نوشته های انبیا. Right. بله. Yeah. Yes. So Jesus tells us this rule about how to know what is right and what is wrong. میگه عیسی مسیح به ما توضیح داد و در مورد این قانون به ما گفت که چه چیزی درسته و چه چیزی غلطه. You have to treat other people as you would like to be treated yourself. میگه شما باید همونجور با مردم رفتار بکنین که دوست دارین مردم همونجور با شما رفتار بکنن. And Jesus says it isn't something new he's just invented. This is something old. He tells us it isn't. He hasn't just thought, here's a good rule, we'll do it now. This is a rule that goes back to the law and the prophets. میگه عیسی مسیح گفت این چیزیه که از طریق همون انبیا و از طریق عهد قدیم به شما داده شده. شما باید به عمل کنید. این آیه که اینجا خونده الان این قانون طلایی بود. So it's a rule that was working 1,500 years earlier when Moses wrote the law. میگه زمانی که موسی زنده بود حدوداً 1500 سال پیش این قانون به موسی داده شد، همون شریعت، تا به مردم اعلام بکنه. And we know that all sorts of people understand right and wrong the same even if they've never read the Bible at all. و با همین آیه کسانی هم که انجیل نخونده بودن میتونستن بفهمن که چه چیزی غلطه و چه چیزی راسته یا درسته. So even ancient Chinese people or people in the jungles that have never met anybody else still understand right and wrong the same way that we do. یا حتی مردم چینی یا همون کسایی که تو جنگل هستن هیچ فرق نمیکنه.
اگر همینجور رفتار بکنن اون موقع میتونن متوجه بشن که چه چیزی غلطه و چه چیزی درسته. اونا که متوجه نبودن که غلط درست چیه، چون تا اون موقع که شریعت نبوده، بعد از شریعت قانون اومد. So God has a rule of what is right and what is wrong. یه به خاطر همین خدا یه قانونی گذاشت که به مردم بفهمونه که چه چیزی غلطه و چه چیزی درسته. And if we break that rule, we are committing sin. و اگر ما قوانینی که خدا گذاشته رو زیر پا بذاریم و بشکنیمش، مسلماً گناه میشه و داریم گناه میکنیم. So, second fact. If we go to Romans chapter 3. اگر به مسئله دوم خود اشاره کنیم، اگر بریم به رومیان باب 3 صفحه الان verses 9 ay no o da. رومیان باب 3 آیه 9 و 10. Chapter 3 verses 9 and 10. صفحه 1463 رومیان باب 3 آیه 9 و 10. کسی دوست داره او فقط اونجا یه بخونش. پس چه باید گفت؟ آیا وضع ما بهتر از دیگران است؟ به هیچ روی، زیرا پیشتر ادعا وارد آوردیم که یهود و یونانی هر دو زیر سلطه گناهند. ادامه بدم؟ ده. چنان که نوشته شده است پارسایی نیست حتی یکی. Yes. Just point out when he talks about Greeks, he means Yes. anyone who isn't Jewish. اینجا تو آیه 9 که دارین میخونین، اینجا منظور از یونانی یعنی تمام ملت ها. او زمان این نامه به یونانیان نوشته شد، ولی الان همه ملت ها رو در بر میگیره. پس اینجا باید شما بخونین یهود و غیر یهودیان، یعنی هر کسی میتونه باشه، فقط مخصوص یه نفر یا یه ملت که نیست. خدا خدای همه هست. این کتاب یه سری اشکال داره که این کوروش حالا اینجا هی میگه که کجا فارسیش اشتباه نوشته شده، یهود و یونانی نیست، چون اون موقع یونانیا اینو نوشتن، بعد اومده وقتی ترجمه شده اشتباه ترجمه کردن، یهود و غیر یهود یعنی همه. بله درست فهمید. دست دادن نکنم. That's all there was where Paul was at the time. That's all there was. There are only Jews and Greeks there. میگه زمانی که پولس این نامه رو نوشت فقط به رومیان نوشته بود، به خاطر همین فقط یونانی بود با یهودی، دیگه اسم یونانی یهودی آوردن، ولی همه ملت ها رو در بر میگیره. So what we have here though is the beginning of a long passage all about the same thing. So we've got the first two verses of many verses, all of which tell us the same thing. میگه ما آیه‌های زیاد داریم که کتاب مقدس که به ما در مورد همین توضیح میدن، همشون مثل هم هستن. So it goes on to tell us that everyone has committed sin. و اگر به آیات نگاه بکنیم میتونیم متوجه بشیم که داره به ما میگه که همه گناهکارن و همه گناه میکنن. So if you read verse 11 for example. اگر شما آیه 11 همین باب بخونین، کسی میخواد بخونتش دوست داره؟ باب 3 همین باب 3 بخونیش دست در هیچ کس فهیم نیست، هیچ کس جویای خدا نیست. دست در And it carries on until we get to verse 23. اگر تو Just to see. Yes, please. Why not? آقا از همینجا شروع بکنیم. خب تو until 23. Well, no, just read verse 23. We'll miss out with اینجا تو آیه 23 نوشته زیرا همه گناه کردند و از جلال خدا کوتاه میآیند. So it a whole list of passages collected from elsewhere in the Bible that say the same thing. میگه تمام چیزایی که تو انجیل نوشته شده داره به ما میگه که همه گناه کردن و همه از جلال خدا کوتاه آمدن. Yes. Yes, sorry. It tells us that every single person has broken God's law. و داره میگه برادر جان داره میگه که تمام تک به تک ما دونه به دونه ما هممون گناه کردیم و به خاطر میمیریم. There's actually one exception to that. Who's that? و یه نفر هست که گناه انجام نداده. استثناء. کیه میگه کیه؟ حدس بزنید. عیسی مسیح. So that's the one exception. So it means that we're like that.
means that we also are sinners. و همینطور ما هممون گناهکاریم و گناه میکنیم. And we know that we have done things that are wrong. و ما هممون میدونیم که هممون کار اشتباه انجام دادیم و انجام میدیم. It's not just me, it's all of you as well. میگه فقط من نیستم این کار اشتباه انجام میدم. من هستم، شما هستین، همه هستن. تنها کسی که کار اشتباه انجام داد، گناه نکرد، عیسی مسیح بود. And we all know that. و هممون هم میدونیم. Right. So let's go on to a third rule. بذاریم به قانون سوم بریم نگاه کنیم. This time in Romans chapter 5, باب 5. رومیان باب 5. زبانش هم خوب شده دیگه، همه میفهمن. آیه چند؟ And verse 12, آیه 12. پیداش کردین آیه 12 رومیان باب 5. بخونش بکن. پس همان گونه که گناه به واسطه یک انسان وارد جهان شد و به واسطه گناه مرگ آمد، بدین سان مرگ دامنگیر همه آدمیان گردید، از آنجا که همه گناه کردند. So there must have been a first human being. میگه can you explain that? There must have been a first man. میگه اینجا در مورد آدم داره توضیح میده. یه نفر اول کسی که گناه کرده. Yes. And this tells us that this first man broke God's rules. اولین انسان یعنی آدم قانون خدا رو زیر پا میذاره و میشکنه و گناه میکنه. And as a result he died. و با خاطر همین چون که گناه میکنه میمیره. And then all people have sinned ever since. و مردم همشون بعد از آدم همه گناه میکنن و تمام مردم به خاطر گناه کردن میمیرن. And so they die as well. و همونا هم میمیرن دیگه، به خاطر گناهی که انجام میدن میمیرن. گناه به وسیله آدم وارد جهان شد. And the law that sin brings death is a fundamental principle in the Bible. و چیزی تو انجیل نوشته داره به ما میگه که گناه منجر به مرگ میشه. همه کسانی که گناه انجام میدن میمیرن. And it's a law we have to have. We need that law. و قانونی هست، این چیزی که الان تو انجیل نوشته و داره به ما میگه که مثلا چرا ما میمیریم، مثلا گناه منجر به مرگ میشه. این قانونی هست که باید باشه. Because if we didn't have that law, wicked men would be able to carry on doing bad things forever. میگه اگر خودتون تصور بکنید، میگه اگر ما این قانون نداشته باشیم، قانون خدا نمیذاشت، اونجا اشخاصی بودن که میومدن قانون خدا رو زیر پا میذاشتن، مثلا اشخاص شریر، اینا اگه نمیرن تا ابد میخوان همونجا گناه بکنن و مردم ظلم میکنن، اینا باید بمیرن. So you would have people like Adolf Hitler or Genghis Khan or Mao Zedong or Pol Pot or you name them, there are lots of them. میگه چند تا اسم الان آورد، من سه تاش متوجه نشدم. یکیش متوجه شدم، این هیتلر بود. مثلا اگه هیتلر نمیمرد جهان نابود میشد. یکیش ما خودمون داریم، حالا اسمش Yeah, you always get the same one. It's always the same name comes up, yes. But there we go. So if sin didn't bring death, then those people would be carrying on their evil work forever. میگه اگر کسانی که گناه میکنن نمیرن، البته ما هممون گناه میکنیم، هیچ فرق نمیکنه، اینا اگه نمیرن اون موقع اینا کارشون ادامه میدن، همینجور مردم میکشن، همینجور غارت میکنن، کشتار انجام میدن دیگه، آخرش معلوم نیست چطور میشه. نفتم میخورن. But if God is going to be fair or just, then that has to apply, that rule must apply to everybody. و خدا به خاطر هم یه قانون منصفانه گذاشته برای همه تا مثلا مرگ دچار همه بشه و همه بمیرن، هیچ فرق نمیکنه. اگر خدا بگه تو بمیر یا تو نمیر، موقع فایده نداره که این منصفانه نیست که. So if you break God's rule, then you also are in line for death. یا اگر ما قانون خدا رو زیر پا بزنیم و قانونش رو بشکنیم، میمیریم. گناه منجر به مرگ میشه.
And it doesn't matter that it's not a very big, we're not very evil compared to say Hitler, we're still broken God's law. میگه فرقی نمیکنه که حالا ما گناه کوچیک انجام بدیم یا گناه بزرگ، هیتلر باشین یا مثلا یه آدم ساده باشین، گناه منجر به مرگ میشه، هیچ فرقی نمیکنه. So as an example, suppose I drive through a traffic light at red. میگه اگه من مثلا موقعی که چراغ قرمزه مثلا ردش بکنم، چراغ قرمز رد بکنم تو خیابون، It's no good telling the policeman that I have stopped at lots of other red traffic lights. I don't understand. Right, well, the policeman talks to me, says, اگه که پلیس جریمه‌ام کنه، یعنی اگه جریمه‌ام نکنه من رد میشم از اون چراغ قرمز. اگه جریمه‌ام کنه میفهمم که فقط این اشتباه کردم. موضوع اینه که در هر صورت من اون کار رو انجام دادم. ولی چون تو دنیای امروز اینطوریه که ما جریمه که میشیم میفهمیم که اوه این کارو نباید انجام بدیم به خاطر اون جریمه. Right. And so it's no good telling him I'll stop at some green lights when I don't have to. وقتی که چراغ قرمزه خب من احتیاجی نیست که سبز رد میشم عبور میکنم، ولی اون چیزی که تو ذهن منه قانونیه که وجود داره که میگه چراغ سبز رو باید رد کنم و چراغ قرمز باید بمونم. Yeah. I've still broken the law. و اگه که نهایتا اگه اینو نداشته باشم توی ذهنم قانون رو میشکنم، زیر پا میذارم. So with Hitler it's as though he's driven through lots of red lights. خب البته که هیتلر خیلی چراغ قرمز رو رد کرده بود، یعنی یه عالمه چراغ قرمز داشت اون رد کرد. But if I drive through one red light, I've still broken the law. فرقی نداره. هیتلر اون همه چراغ قرمز رد کرد. ما داره میگه که ما هم باید یک گناه یا هزاران گناه فرقی نمیکنه. ما داریم انجام میدیم گناه ها. So the rule of sin and death has to apply to everyone. قانون گناه can you repeat that again? So the law that sin brings death has to be the same for everybody. میگه همون قانون گناه که منجر به مرگ میشه باید در مورد همه اجرا بشه، هیچ فرق نمیکنه. And one other point, death has to be complete. It has to completely kill you, not just move you to another place. و وقتی ما میمیریم معنیشه که ما دیگه میمیریم، یعنی تموم میشه. معنیش این نیست که مثلا ما میریم به یه دنیای دیگه یا یه جای دیگه. Otherwise all that happens is that the evil people carry on working their evil somewhere else. یکی اگه مثلا یه اتفاق بیفته خب ما فرق نمیکنه، من ببینم آدم بدی باشم میرم تو همون دنیای دیگه که مثلا دنیای خیالی که گفت وجود نداره، میرم اونجا کارام انجام میدم. Right. So this brings a problem now. یه مشکلی به وجود میاره. So either God, well, maybe God would have to kill all of mankind. Can you repeat Well, that? if everybody is a sinner, Yes. so if God is going to be fair to everyone, everybody must die. میگه همه ما گناهکاریم و اگر خدا بخواد منصفانه عمل بکنه همه ما باید بمیریم. و خب اینجا یه مشکلی پیش میاد دیگه، یعنی چی؟ یعنی ما فکر کنیم که خب ما میایم گناه میکنیم و میمیریم، پس خب که چی؟ خب پس مشکلی ایجاد نمیشه نهایتا انگاری. و این یک مسئله است که اگه ما فقط گناه کنیم و بمیریم و تموم شه همه چی که خب اتفاق درستی پیش نیومده. باید یه جواب و یک نتیجه‌ای داشته باشه که ما تلاش کنیم که گناه نکنیم، تلاش کنیم کمتر گناه کنیم. و این مشکل اصلی که و نتیجهش رو یعنی می‌بینیم که دلیلش و نهایتاً به چی می‌خوایم برسیم. گناه نکنیم می‌میریم دیگه. چه گناه کنیم می‌میریم، چه نکنیم می‌میریم. خب به همین این بی نتیجه میشه. ولی احتیاج داریم به یه دلیل و برهانی راجبش که چرا فقط مردنمون مطرح نیست. But that if that was the case, God would be without mercy. و مرسی چه میشه؟ این دلیلیه که خدا بخشنده است. یک حالا please explain more. If God just killed everybody, then he wouldn't be showing mercy to anyone. He wouldn't be. وقتی که پس حالا اون
اون همون دلیل بعد از اینکه همه قراره بمیرن، اینکه اگه که قرار باشه همه بمیرن پس خدا پس بخشنده نیست که، پس ما گناه میکنیم و اون ما رو میکشه و این مشکل میشه. ما ذهنمون فکر میکنه بهش که پس چرا ما رو میکشه، همه رو او آورده ما رو که گناه کنیم و باید بکشتمون، پس این یه مشکله دیگه. But if God just picks some people and says you can live and the others die, then he isn't being just, he isn't being fair. و اگه که میگفت که یه کسایی رو میکشه و یه کسایی رو نمیکشه، یعنی باز دوباره عدالت رو رعایت میکرد، باز اینم منصفانه نبود. So what we have to do is to find a way by which we can identify ourselves with this law of right and wrong. و حالا الان اون چیزی که مهمه اینه که ما متوجه بشیم که چرا این قوانین وجود داره، بهترین راهش چیه و خداوند خودش نهایتاً چی گذاشته برای اینکه ما بتونیم نجات پیدا کنیم توی این فضا. And so we can say we deserve to die but do it without dying. و البته که ما مثلا لیاقت بدن اینو گذاشته برای ما که ما بمیریم که بعدش دوباره یه چیزی بهمون بده، یعنی یک اتفاقی در انتها بیفته. So the big question is, how can we do that? و خب این بزرگترین سوالیه که پیش میاد که خب چی بعدش اتفاق میفته. Well, we could die ourselves. We could die. That would show that sin deserved death. But it would be useless because the whole point is to avoid that. خب همین که نهایتاً به یک نتیجه مثبتی باید برسیم از این اتفاقی که توی مرگ میفته. And in any case, we're going to die anyhow, so it doesn't make any difference. So the other thing, we can have a representative, we have someone die for us. و اینجا یه چیزی هست که یه نفر دیگه به خاطر ما، چون ما هم گناه کنیم و یکی دیگه به خاطر ما مرد. And that's, I don't know whether you know the word sacrifice. قربانی شد، یه نفر دیگه برای ما قربانی شد چون ما هم گناهکار بودیم. So when they in very old times they sacrificed an animal. تو عهد عتیق زمان قدیم مردم قربانی انجام میدادن. And you put your head on the animal's, or your hand on the animal's head. Yes. And you killed it. زمان قدیم مردم یه حیوانی می آوردن مثل گوسفند، میش، بره، حالا فرق نمیکنه، دستشو میذاشتن رو سر همون حیوان و سرش میبریدن. And you're saying, I deserve to die like this animal. That's why I've got my hand on its head. That represents me. اون موقع هم وقتی کار انجام میدادن میگفتن که این حیوان به جای من قربانی میشه، یعنی گناهان من مثلا به دوش میکشه همین حیوان. به جای خودشون قربانیش میکردن و خونش میریختن زمان قدیم. But an animal isn't a very good example of a human being. میگه ولی یه حیوان نمیتونه گناهان ما رو به گردن بکشه و برای انسان‌ها یه قربانی کامل باشه. It doesn't choose to die. او خودش، حتی او حیوان خودش اصلا نمیفهمه که چه اتفاق داره براش میفته یا کجا میبرنش. خودش انتخاب نمی‌کنه که بمیره. And it doesn't know why it's dying. و حتی نمیدونه که چرا داره میمیره. Well, what about a human being? What about a man? ولی اینجا یه سوال هست. راجع به انسان‌های اتفاقی که میفته اینه که حالا تو عهد عتیق البته احتیاجی که عهد عتیق رو بهش بدونیم که بعد از اینکه حالا این گناه‌ها رو ما انجام شده تو عهد عتیق گفتن که شما میتونید قربانی کنید و به توسط قربانی کردن گناهانتون بخشیده بشه و نهایتاً میمیرید اما میتونید قربانی کنید. ولی حالا توی عهد جدید کامل که شده گفته شده که دیگه اون حیوان خودش انتخاب نکرده که برای انسان‌هایی که روی زمین هستن که میان و اون مسیر رو دارن که بالاخره مسیر رو به مرگ برسن، دیگه نمیتونن فقط با قربانی کردن یه حیوان که مثلا خودش هم انتخاب نکرده با ریختن خون اون پاک بشن. So, but we have to have a man that's never committed sin. ولی یه نفر بود که گناهی انجام نداد. Because otherwise that man will be dying for his own sin.
و اون مرد کسی اون مرد، منظورش عیسی مسیحه. عیسی مسیح مرد نه به خاطر گناهان خودش بلکه به خاطر گناهان ما. So the sinless man we've got is Jesus. و کسی که کار رو انجام داد همون عیسی مسیح بود. But Jesus didn't do anything wrong. He never broke God's standard. عیسی مسیح هیچ وقت کار اشتباهی انجام نداد، حتی قانون خدا رو نشکند، شریعت زیر پا نذاشت. And so Jesus can represent us to God, and so we can, if we make Jesus our representative, then we can say we deserve to die, but someone else is doing it for us. ببینید یه نکته خیلی مهم اینه که توی عهد عتیق اومده که وقتی قربانی میکنید گناهاتون بخشیده میشه، ولی اون باید اون که شخص حالا یا حیوانی که کشته میشده باید گناهکار نمیبوده. در عهد عتیق اومدن حیوان رو انتخاب کردن، گفتن که خب حیوان رو میریزیم، خونش رو میریزیم تا گناهامون بخشیده شه. ولی موضوع یه چیزه، واسه انسان نمیتونه همچین اتفاقی بیفته چون همه گناهکارن. تنها کسی که نهایتا اومد برای اینکه این چرخه رو متوقف کنه عیسی مسیح بود و اون تنها کسی بود که گناه نکرده بود. به خاطر همین تونست قربانی شه برای بقیه، برای همه ماها. So another point there, Jesus didn't just die, he rose from the dead. یه نکته که وجود داره، عیسی مسیح فقط نمرد بلکه او زنده هم شد بعد از 3 روز. Jesus couldn't stay dead because he was sinless, he didn't deserve death. یه عیسی مسیح نمیتونست همینجوری مرده باقی بمونه چون که هیچ گناهی انجام نداده بود و باز دوباره زنده شد. مرگ نتونست چنگال خودش رو نگه داره. So God raised him from the dead. به خاطر همین خدا اون از مرگ دوباره برخیزانید. So the fact that Jesus was raised shows that his sacrifice has value or has meaning. و خب دقیقاً رستاخیز عیسی مسیح داره قدرت این اتفاق رو بهمون نشون میده. داره میگه که این رستاخیز اون چیزی بود که خداوند خواسته بود که یکی رو بیاد شبیه ما بیاد روی زمین ولی بتونه که گناه نکنه و دوباره برخیزه. So it's not just the death of Jesus that's important, it's the death and the resurrection of Jesus. میگه فقط مرگ عیسی مسیح مهم نیست بلکه رستاخیزش هم مهمه. نکته مهمی که بچه‌ها حالا جلسه قبلی هم بودن بله. گفتن که خیلی تو اینترویو هم سوال میشه این که عیسی مسیح رو پرسیده بودن از بچه‌ها که توی قبر بعد اون موقع که مرد بعد کجا بود توی اون 3 روز؟ بعد خیلی‌ها گفته بودن در آسمان ها بود، ولی نه در آسمان ها نبود، اون در قبر بود. تو اون 3 روز در قبر بود ولی نتونست اونجا بمونه چون گناهی نداشت که بتونه اونجا بمونه. بعد رستاخیز براش اتفاق. So we have to decide how we're going to become part of Jesus' sacrifice. و ما باید تصمیم بگیریم که چطوری میتونیم قسمتی از قربانی شدن عیسی مسیح بشیم. تو میتونی تو قربانی شدن شریک بشیم باش. And that's what Romans chapter 6 is about. اگر به رومیان باب 6 بریم. So let's go to Romans chapter 6. صفحه 1466. آیه 3. آیه 3. کسی دوست داره بخونه؟ باب 6. بخونش. یک کم بلندتر بخون تا بقیه هم بفهم. آیا نمیدانید همه ما که مسیح عیسی تعمید یافتیم در مرگ او تعمید یافتیم، پس با تعمید یافتن در مرگ با او دفن شدیم تا همان گونه که مسیح به وسیله جلال پدر از مردگان برخیزانیده شد ما نیز در زندگی نوینی گام برداریم. So this idea of baptism is a burial in water. You go down into the water and you come out again. اینجا داره در مورد غسل تعمید توضیح میده. میگه غسل تعمید این نیست که بیان یه بطیاب بیارن بریزن رو پیشونیت بگه غسل تعمید شدی. از زمان قدیم از همون زمان یحیی غسل تعمید چیزی بود که شما باید کل بدنتون میرفت زیر آب و باز دوباره از آب میومد بیرون. اگر هر جای رفتین تو مصاحبه قشنگ اینو با دست توضیح بدین که اونا هم ببینن و بفهمن. ازتون پرسن غسل تعمید یعنی چی؟ یعنی ما میریم تو آب
با مرگ عیسی مسیح شریک میشیم و وقتی از آب میایم بیرون با رستاخیز شریک میشیم. این میشه غسل تعمید. با رستاخیز عیسی مسیح شریک میشیم. So we are becoming part of the death of Jesus. و به خاطر همین ما یه قسمتی از قربانی شدن عیسی مسیح میشیم و با شریک میشیم. And that's what it said in here in verse 3, we're baptized into the death of Jesus. و اگر تو آیه 3 نگاه کنید نوشته آیا نمیدانید همه ما در مسیح عیسی تعمید یافتیم و در مرگ او تعمید یافتیم. تو آیه 3 داره میگه. یعنی معنی تعمید تو همین آیه است. یعنی اگه مثلا ما همه با عیسی مسیح تعمید گرفتیم تو و به خاطر همین با مرگ شریک شدیم. And we're saying that sacrifice is a sacrifice for me as well as for anybody else who's baptized. Yeah. میگه و قربانی شدن عیسی مسیح خیلی چیز مهمه. ما هممون میتونیم با قربانی شدن عیسی مسیح شریک بشیم به وسیله غسل تعمید. And well, let's read verses 4 and 5 now. و همینطور تو آیه 4 و 5 کسی دوست داره بخونتش؟ 4 و 5. 4 و 5. حالا دوتاش بخونیم باز دوباره. پس با تعمید یافتن در مرگ با او دفن شدیم تا همانگونه که مسیح به وسیله جلال پدر از مردگان برخیزانیده شد ما نیز در زندگی نوینی گام برداریم. پس اگر در مرگ همچون مرگ او با وی یگانه شده ایم به یقین در رستاخیزی همچون رستاخیز او نیز با او یگانه خواهیم بود. ممنون. So this idea that if we die with Christ, then we can be raised with him. میگه اینجا ایده وجود داره که وقتی ما با عیسی مسیح میمیریم و تو مرگ شریک میشیم با همون غسل تعمید پس باز دوباره زنده میشیم. با بیرون آمدن از آب. با بیرون آمدن از آب تو رستاخیز شریک میشیم. So slight difference, Jesus has already been raised, we wouldn't be raised until the last day. میگه اینجا عیسی مسیح خودش از مرگ بلند شد ولی ما زمانی زنده میشیم زمانی که پادشاهی خدا باشه، یعنی روز زمانی که عیسی مسیح برگرده غسل تعمید میگیریم منتظر میمونیم تا زمانی که عیسی مسیح برگرده و باز زنده بشیم. And that's the point of verse 8. و اگر تو آیه 8 نگاه بکنیم کسی دوست داره بخونه؟ حال اگر با مسیح مرده ایم ایمان داریم که با او زندگی نیز خواهیم کرد. So if we die with Christ so that we can live with Christ. اگر ما با عیسی مسیح مردیم و با مرگ شریک شدیم همینطور هم میتونیم باهاش زندگی کنیم و زنده بشیم باز. And he points out it isn't just something that gets us away from sin free. We still have to live a life in Christ. میگه این منظورش این نیست که مثلا ما ای غسل تعمید گرفتیم دیگه تعمیدش تموم شده دیگه میریم بهشت و زمان که عیسی مسیح اومد تو پادشاهی خدا شریک میشیم و همش تموم میشه. نه اینجور نیست. اگه ما غسل تعمید گرفتیم باید تو راه عیسی مسیح هم قدم برداریم و حواسمون باشه که اشتباهی هم نکنیم. And here in chapter 6 Paul is telling us that if we're baptized into Christ we shouldn't just go out and do wrong things and say it can be forgiven later. میگه تو این باب 6 که پولس رسول داره و به رومیان نوشته و داره بهشون توضیح میده میگه این نیست که فقط غسل تعمید گرفتین بگین دیگه همه چی تموم شده. نه شما باید وقتی غسل تعمید بگیرین باید کار درست انجام بدین باید تو راه عیسی مسیح قدم بردارین. So part of the way that we take to life involves trying not to hurt our fellow men and trying to be obedient to God's rule of right and wrong. یه چیزی هست که مثلا داره به ما میگه که part of being in Christ is that we try and follow Jesus' example, so we don't seek out wrong things and do them. میگه همون شد گفتش. میگه پس شما باید سعی بکنین که کار اشتباهی انجام ندین و دنبال عیسی مسیح باشین و تو راه عیسی مسیح قدم بردارین. شرمنده من زبانم زیاد خوب نیست.
And this idea of being raised to life at the end, that's when it talks about being saved. That's what he means by that in the end we are saved from death because we'll be raised to life at the last day. و Salvation. و وقتی که ما تو مرگ و رستاخیز عیسی مسیح شریک شدیم و تو راهش قدم برداشتیم، منتظر میمونیم تا زمان پادشاهی خدا که باز دوباره زنده بشیم. And it's all summarized for us in verse 23 of Romans 6. و اگر باز همون رومیا باب 6 نگاه کنیم آیه 23 من خودم میخونمش. نوشته زیرا مزد گناه مرگ است اما عطای خدا حیات جاویدان در سرور ما عیسی مسیح است. میگه قبل از اینجا من میخوام توضیح بدم این کتاب همون انجیل فارسی خودمون یه چند تا مشکل داشته. خب این ترجمه حالا من نه ترجمهش بوده یا چاپش بوده. اینجا سرور نوشتن خداوند، ولی اگه شما به انجیل انگلیسی رو بخونین نوشته سرور، اگه به انجیل یونانی رو بخونین نوشته سرور، انجیل عبری رو بخونین نوشته سرور. فقط انجیل فارسی بوده که عیسی مسیح کردن خداوند، پس دیگه مشکله. I don't know whether we've done the explanation, but you got in Greek there's only one word which could be chodavan, savaran or aga. میگه تو عبری فقط یه دونه چیزی هست، یه دونه کلمه هست که به شما مثلا توضیح میده که مثلا معنیش هم مثلا همون میشه سرور یا همون آقا میشه. It's a Greek word kyrios. و اون کلمه کیریوسه. کیریوس هم but there are three words it could be in Farsi, but only one word in Greek. That's the point. میگه تو زبون یونانی تو زبون یونانی 3 تا کلمه هست در مورد خداوند، ولی تو فارسی یه دونه. And the translator has to guess which one to use. و به خاطر همین مترجمش حقیقتا نمیدونسته با کدومش استفاده بکنه. به خاطر هم دیگه اومدن حرکت زدن خورده. In a lot of verses he guesses wrong. In a lot of words he guesses the wrong one. هر جایی که این توضیح ها میدن شما تو کتابتون که دارین خطش بزنین بنویسید سرورم، چون تعریفش متفاوته. حالا بچه‌ای که یعنی حالا تو فضای کریستادلفی هم مثلا این موضوع متفاوته. وگرنه تو پروتستانا اینو شاید قبول، یعنی قطعا قبول دارن چون عیسی رو خدا میدونن. بله. ولی ما قبول نداریم. ما میگیم که عیسی پسر خداست و خدا هم خداست، خدا جای خودشه. برای همین اینو بهتره که پاک خط بزنیم و سرورمون هیچ ایرادی هم نداریم. من خودم خط زدم، شما هم خطش بزنین. یعنی اینجور نیست که مثلا ایراد داشته، چون حقیقت دارین چیز میکنین. It's interesting because in English there's only one word, but in Hebrew, in the Old Testament, there are 3 words. برای همین که تو انگلیسی یه دونه کلمه هست، تو 3 تا کلمه هی بخواد لورد و نمیدونم مدل‌های مختلف بوده و البته که بیشترش هم به خاطر همون خود کریستادلفی. So it's easier to get it right for a person to get it right in the Old Testament than it is for an Englishman. It's okay. But that's another matter. Anyway, it's reaching the end, so I'll just summarize what we've seen. میخواد خلاصه بکنه که بگه چطور شد درس و یه خلاصه بندی براتون بکنه که قشنگ موضوع دستتون بیاد. So the first thing is that there's this law of God that some things are really right and some things really are wrong. قانونی که خدا گذاشته، یعنی قوانینی که وجود داره، بعضی چیزا هستن که درستن و بعضی چیزا غلطن و این نوشته شده است. یه فضای قانون‌هاییه که نوشته شده. And the second one is the law that sin brings death. و دومیش هم اینه که جزای گناه مرگه. And that of course means that we have broken that law and so we are heading for death. ما چون این قانون رو شکستیم و نهایتاً But we can be saved from death by the sacrifice of Jesus, by the death of Jesus. And that's the important message of this lesson.
Right. Well, خب we'll go with questions. کلاس تمام شد. حالا اگه سوالی دارین مطرح بکنین تا چاکتیم. واسه تمدید. خب تعمیر ولش بکنین. خب معذرت میخوام تعمیر. دام داره که بخونی. فکر نکنم من ازش میپرسم. Brother, he asked a question is about baptism. Is there any pray for baptism when we want to baptize? Okay. Yeah. Is there any pray before baptism? We need to. A special prayer. Yes, something like that. No, before baptism we need. Or no. No, I don't think so particularly. میگه نه فکر نکنم. نه حقیقتا نه. سوال بپرسین. What we have to do is understand the gospel. I think that's the important thing. گفت الان باید گفت مهمترین چیز ایه که ما پیام انجیل بفهمیم و بفهمیم داره چی میاد چی به ما میگه دعای بفهمیم. میگم ما درباره همون چیزی گفتی کلاری اونجایی که شما گفتید که واسه یونانی یا مثلا یه جایی هم یه داستانی بودش که یه زنی غیر یهودی میاد که سالسی میگه که دخترم مریضه داره میمیره شفاش بده میگه من صرفا واسه قوم یهود اومدم. این میتونه واسه اون دلیل باشه که واقعا اینا کل دنیا رو دو دسته کردن، قوم یهود و غیر یهود. نهایتا نه نهایتا اتفاقی که داستان میفته اینه که میرن شفا میده. چرا شفا میده؟ بخاطر اینکه خود اون زن بهش نشون میده یکم تبرس شفا میکنه. اون علایه بود میگه کل خلاصه تورات و نوشته انبیا همین. یعنی بابا تو اگه میگی من فلان دوست دارم من مثلا باید یه جور مثلا خود برخورد بکنم مثلا Perhaps I'll give up. مثلا